2:30 بامداده و ما داریم به دنبال کاروان تیم ملی والیبال به سمت فرودگاه امام میریم. تقریبا نزدیک شدیم به فرودگاه. نکته جالب اینه که هیچ رسانه‌ای برای بدرقه ملی پوشا به فرودگاه نیومده و این اتفاق میشه گفت ناراحت کننده، انگار که تمام رسانه‌های ما برای فوتبال بسیج شدن و فقط برای فوتبال کار میکنن و ملی پوشای والیبال ما با این همه افتخار آفرینی کمترین پوشش رسانه‌ای برشون در نظر نگرفتن. بینندگان محترم، اینجا جایگاه تشریفات فرودگاه امام یا همون جایگاه CIP هستش. دقایقی پیش ملی پوشای والیبال از همین گیت وارد فرودگاه شدن تا تشریفات اداری پرواز انجام بشه. به داخل میریم تا چند تا گفتگو با ملی پوشای والیبال بگیریم. دارن کلش بازی میکنن. آقا مثل که شما خیلی انرژی دارید، هنوز هم تونستید بخوابید. ما یه هتک گفتیم قبل رفتن بزنیم. کلش بازی میکنی؟ آره. لیول چند؟ نشون میدید اونو در چهالی هستید؟ من تازه کارم و لیول هم که یکه. خوبه زمینم؟ خیلی هم خوبه دیگه، تازه کاری دیگه، عالیه. آره خیلی خوبه. انشالله. کلن دارید با والی والی سای فقط بازی میکنید؟ نه با آقا رحمان و اینا رئیسمونه. خب فرسانیتون یک کلن دیگه معروف دیگه هست. آقا سلام مجدد، خوب هستید؟ ما همه خوابن. آقا چرا شما نخوابیدید؟ خوش هم نخوابیدید؟ ما کارمون اینه دیگه. خب بابا دیگه وقت من خروس هم خوابه دیگه، اذان صبح هم زدن دیگه. بفهم کرف چربیسوز هم نوشته جونتون. توی رژیم غذاییتون هستش یا خودتون؟ ما اگه بتونیم سه تا بازی رو ببریم خیلی کارمون راحت میشه، با خاطر این ما شش بازی آخرمون توی تهران هستش و در حمایت خوب تماشاگرها مطمئنن شش بازی رو ما به تهران میتونیم امتیاز زیادی رو ازش کسب کنیم و خیلی شانس داشته باشیم برای سوم. یه تنگی کنه دیران بذاریم ها؟ واقعا سخته، نمیتونی بفهمی چند سخته. یعنی به نظرت با چند امتیاز برمیگردی؟ هفت. به نظرت عادل غلامی خوب بازی میکنه؟ همیشه خوب بازی کرده. سوال میپرسی؟ مهدوی چی؟ مهدوی همیشه بهترین بوده. مهدوی ذره اخلاقش بده. روز پنجم اردو به بعد دخترش دلتنگه دخترش میشه، یعنی هیچ که نمیتونه باید سلام علیک کنه.
دقیقا از روز پنجم به بعد مردم دعا کنن انشالله که بتونیم رو سفید بیاییم تهران. قبلنا یه سفر اینجوری اگه به پستو میخورد اول که نمیخورد، اگر میخورد مثلا یه نهایتا در 15 روزه بود، بعد بچه هم تب میکردم واقعا، بعد گفتن چقدر سخت این سفر چیکار کنی با دوریاش سختیاش مسابقات، اما دیگه این چند ساله انقدر این مسابقات سنگین شده و با تیمای سخت بازی کردیم اردوهای طولانی مدت، دیگه الحمدلله هم از لحاظ روانی آماده شدیم، همین که قدرتمون الحمدلله انقدر به حدی رسیده که میتونیم قدرت‌های جهان رو خیلی خوب باشون بازی کنیم و حتی شکستشون بدیم. داریم برای مسابقات میریم و دوست داریم با بهترین نتیجه ایشالله برگردیم که وقتی برگشتیم اینجا فرودگاه شرمنده مردم نباشیم. ایشالله مردم هم قطعا با نتایج خوب ما هم شاد میشن، هم من مطمئنم که اینجا موقعی برگشت خیلی شلوغ میشه. دقایق پیش سرقامتان والیبال ایران تهران رو به مقصد فنلاند ترک کردن. اونا پس از یک هفته اقامت در فنلاند به سمت کشور جمهوری چک حرکت میکنن، یک هفته اقامت در چک خواهند داشت و بعد از اون به سمت امریکا میرن تا لیگ جهانی رسما برای اونا آغاز بشه. برنامه ملی پوشان ما در لیگ جهانی به این صورت خواهد بود که بعد از انجام دو بازی با امریکا در کشور امریکا به لهستان میان، بعد از اون به سمت روسیه میرن و بعد به تهران بازی میکردن. با آرزوی موفقیت برای سرقامتان والیبال ایران.